بگم و تمامی توفیقاتش، چون شکر هر توفیق سبب مزید توفیق خواهد شد. این وعده خداوندی لئن شکرتم لأزیدنکم. این چهارمین توفیقی است که نصیب بنده حقیر شده در روستای محترم و با برکت رمچا. سه تا مراسم من یاد دارم که در رمچا برگزار شده و خصوصا اولین مراسم هیچ موقع از خاطره من بیرون نمیره. مراسمی که اون کوچه که بزرگ جداوی فکر میکنم بود که درباره ام المؤمنین عایشه سرودی خوندن، من دیگه ایشون رو ملاقات نکردم تا یه سفر رفتم به امارات در بوظبی. یه جلسه بود توی خونه همون پسرمون و نور چشممون آمد، من نشناختمش چون رشد کرده بود. من میخوام برکت این روستا رو بگم. بعد پدرش هم همراهش بود، گفت اینو میشناسید که؟ گفتم نه، ولی چهره آشناس. گفت این همون پسریه که تو اولین مراسم رمسا سرود ام المؤمنین عایشه خون و یه قلم هم شما به جایزه دادید، الان حافظ کل قرآن شده. و این خبری بود که خیلی خوشحال کننده بود. و یکی از برکات همین جمع‌های ایمانی است. خیلی خوشحال شدم. امیدوارم که انشاءالله در هر سفرهایی که به خاطر خدا انسان حرکت میکنه چنین تحولاتی رو ببینه. و واقعا سفرهای خدایی و به خاطر خدا طبیعیه که تحول درش هست، خیر و برکت درش هست. بی برکتی در غیر راه خداست. این چهارمین سعادتی است که در این روستا نصیب من شده. به همون اندازه که شما از این مراسمات و از این جلسه ها بهره مند میشید، بنده چند برابر شاید بهره مند میشم. از دیدار شما تقویت میشم، از دعای خیر شما تقویت میشم، از انسجام و یک پارچگی شما امیدوار میشم به راهی که انتخاب کردم و کاری که شروع کردم. اینا همش مسائلی است که خستگی رو از بدن انسان در میکنه و به انسان یک حال و هوا و یک شور و شوق و عشق و علاقه به ادامه این راه میده که بتونه این راه رو که شروع کرده تمام بکنه. جا داره من به همه شما تبریک بگم و همچنین به دو خانواده محترم، خانواده اسلامی و خانواده زارعی که واقعا سبب خیر و برکت شدن، و هر کسی که به نحوی بتونه به جامعه انسانی، نمیگم اسلامی، به جامعه انسانی خدمت بکنه اون لایق و شایسته تبریکه. و حقیقتا این دو خانواده خدمت کردن به ما، به همه ما، و سبب این دیدار شدن و این ملاقات و این جلسه و این نشست خدایی شدن بعد از توفیق خداوند. عزیزان من، تا کسی قلبن این مراسم رو نخواد و عملا براش تلاش نکنه، باور بکنید که توفیق خدا برای حضور در چنین جلسه‌ای و برای چنین تشکلی و نشستی صورت نمیگیره. هم قلبن باید این خواسته باشه و هم عملا خواسته قلبی رو دنبال بکنید. توفیق اینطوری حاصل میشه. خصوصا از برادر بزرگتر این داماد که محمد رشیده، اسمش عبدالباسطه، ایشون حقیقتا
شاید نزدیک 15 بار 20 بار در خونه آمدن منو ملاقات نکردن ولی مایوس نشدن، آخر بله رو از ما گرفتن. یعنی این نشانه عشق و علاقه این جوان بود که میتونست دسته های ارکست این شب تا دم سحر هم بزنن، تا دم صبح هم بزنن و دین و ایمان و آبرو و ناموس مردم رمساه رو به خطر بندازن و خیر و برکت از این جامعه بیرون برانن. ولی عاقبت رو سنجید و تلاشش رو مضاعف کرد. میگم شوخی نیست، 10-15 بار آمدن به اون طرف آب. چرا داره دنبال میکنه؟ یک هدفی در زندگی داره، احساس مسئولیت کرده که من انسانم و این زمین و زمان برای من انسان خلق شده. تا این زمین و زمانو آباد بکنم، سبب ویرانی این زمین و زمان نشم. احساس مسئولیت کرده که در قبال جامعی که در او زندگی میکنه یک وظیفه انسانی و خدایی و شرعی داره، باید ایفا بکنه. کلکم راه و کلکم مسئول عن رعیته. تنها علما مسئول نیستن، تنها مسئولین مسئول نیستن، بلکه تک تک انسان ها برای آبادی جامعه که سعادت اونها رو تضمین میکنه همه مسئولن و باید احساس مسئولیت بکنن. جا داره که تشکر از همه شما بکنم، از پیر و جوان، پیرایی که در این جلسه شرکت کردن، پدرها و ریشته پیرایی که در این جلسه شرکت کردن و سبب دلگرمی جوانا شدن و به جوانا دارن با زبان حضورشون و زبان حالشون و لسان حال، نه لسان قال، لسان حال و قال داریم، با لسان حال و قالشان اینجا دارن میگن که ای جوانا شما حاضر بشید که زمین و زمان رو به نفع اسلام تمام بکنید، ما پشتیبان شما هستیم. از اون طرف جا داره من تشکر از جوانا بکنم که حضور فعالشون در این جلسه ها میگم سبب دلگرمی همه ما میشه، سبب خیر و برکت در جامعه میشه. نیرویی که جوان داره هیچ کس نداره، این سرمایه خدادادی، اون سنین جوانی رایگان در اختیار من و توست. اون سلامتی و تندرستی جوان، اون استعداد جوان، اون حوصله جوان، اون شجاعت و شهامت جوان، اون ایثارگری و فداکاری جوان، اون قدرت خستگی ناپذیر و توان خستگی ناپذیر یک جوان معجزات رو به بار میاره در هر زمین و زمانی. یکی از معجزه ها همینه. دو تا جوان حاضر شدن که خانواده شون راضی بکنن و عروسی رو اسلامی بکنن، با وجودی که دل دارن، هوا دارن، هوس دارن، شیطان هم همراه هر انسانی هست، دوستای ناباب هم از اون طرف نیشو میزنن، از اون طرف میخوان که این مراسم و این جلسه ها رو کم رنگ بکنن. عزاداری میگه جشن عروسی شادیه، چسبیدی به ملاها، همه سخنرانی، همه قرآن، همه گریه، بابا جشن شادیه، پایکوبیه. چرا بخیلی میکنید؟ دلت نمیشه دست ارکست بیاری؟ ما خودمون پولش میدیم. همه این مسائل مطرحه، ولی وقتی توفیق خداوند حاصل یک جوان میشه، شامل یک جوان میشه، حاصل اون توفیق چنین جمعیه. این دو خانواده امشب چقدر برنده هستن و برگ برنده دست اونه، دست این هاست، به خاطر اینکه همه شمایی که جمع شدیم برای اونها دعای خیر میکنید و خود اونها هم برای شما دعای خیر میکنن که در این مراسم برای نصرت اونها شرکت کردیم. پس همه خواسته داریم، خواسته های هم دیگر رو برآورده بکنیم. من اگر میخوام دیندار بشم، شما باید کمک من بکنید. خواسته من دیندار شدنه که من یک بنده خوب و سربلندی باشم. شما باید خواسته بنده مؤمنتون رو برآورده بکنید، اونم برادر شماست.
اگر شما خواسته منو برآورده کردید، منم وظیفه دارم که خواسته شما که اینجا حاضر شدی به خاطر خدا، منم خواسته های شما رو برآورده بکنم و این سینه رو سپر بکنم، پیشا پیش شما حرکت بکنم، نه پشت سر شما. برادرای بزرگوار و خواهرای بزرگوار و محترمی که تو این خونه ها نشستن، صحبت های خدا و رسول خدا میشنوند، نه صحبت های بنده حقیر، باور بکنید که اگر من بخوام صحبت خودم مطرح بکنم، یک کلمه نمیتونم تو این جمع بگم، توانشو ندارم، صحبت به زبانم نمیاد. اگر کسی هدفش مطرح شدن خودش باشه، باور بکنید که مطرح نمیشه، ذلیل و خوار میشه. در انتخابات همین ششمین دوره مجلس افرادی بودن که شاید 150 میلیون تومان خرج کردن، پوستر چاپ کردن، پوسترها زیر پا له میشد و لیاقت رفتن به مجلس رو نداشتن. افرادی بودن که تبلیغ هم نکردن. برای همه وعده دادن، ماشین خریدن، هر رأی 1000 تومان 2000 تومان رأی جمع کن. اینطوری رأی جمع نمیشه. بعضی فکر میکنن خدمت کردن فقط تو مجلسه، اگر رفت به مجلس میتونه خدمت بکنه. اینطوری نیست. تنها جای خدمت کردن مجلس نیست، این زمین خدا همه جای خدمت کردنه. هنر در تو باشه، شهامت در تو باشه، همت در تو باشه، عشق و علاقه به جامعه و انسانها در تو باشه، وجدان کاری داشته باشید. نیازی نبرستن به مجلس نیست، تو همین جامعه میتونی خدمت بکنی. انسان اگر وجدان کاری داشته باشه، خدا مد نظرش باشه، اگر پدری خدا در نظرش باشه، اولاد درست تربیت میکنه. اگر مادری خدا در نظرش داشته باشه، شیرو که تو دهان بچه نوزادش میگذاره میگه بسم الله علی برکت الله. اینها همه در رشد و ترقی جامعه، همه دخیل حرکت پدر، نیت پدر، حرکت مادر، نیت مادر، اخلاق پدر و مادر، رزق و روزی که پدر و مادر میاره برای بچهش، اینا همه دخیل در ترقی نسل آینده و جامعه. ما مسلمونیم، این جزء اعتقادات ماست. گندم از گندم بروید جوز جو، فاقد الشیء لا یعطی، کسی که فاقد چیزی نمیتونه اون چیزو به دیگران بده. این مثل معروفه، فاقد الشیء، این قاعده کلیه، فاقد الشیء لا یعطی. وقتی تو جیب من پول نباشه چطوری به فقیر میدم؟ وقتی کسی علم نداشته باشه چطوری میخواد این علمو منعکس بکنه؟ وقتی کسی هنری نداره چطوری میخواد دیگرانو هنرمند بکنه؟ وقتی تو مشک آبی آب نیست چطوری میخوای به دیگران سیراب بکنی؟ از کوزه اون چیزی که در کوزه هست بیرون میاد. برادرای بزرگوار من، بیشتر خطاب من متوجه نسل جوانه. رمز موفقیت آقای خاتمی، خدا حفظش بکنه، رمز موفقیتش این که به دو شخصیت داد، نباید فراموش بشه. وقتی خداوند انتخابش کرد و تأییدش کرد، خطاب به جوانا و خطاب به زنها، این دوتا قشری که در جامعه فراموش شده بودن، یکی زن که کارخانه است، کارخانه ای تولیدیه، مهندس و دکتر و متخصص و عالم و دانشمند و سیاستمدار و فرمانده و قانونگذار و حقوقدان و اینا رو چه؟ به جامعه تحویل میده. زن رها شده، جوان هم رها شده، جامعه دست جوان و زن میچرخه. رمز خوشبختی جوانه. جوان سالم میتونه جامعه سالم به وجود بیاره. زن سالم و عالم و با تقوا میتونه نسل آینده رو نسل با تقوایی بسازه و تربیت بکنه. من یه مثال بزنم، یه چیز اصلا از شما سوال بکنم. از وقتی که آقای خاتمی آمده رو کار، گرانی بیشتر شده یا نشده؟ بگید دیگه.
چند برابر گرانی بیشتر شده. من صحبت سیاسی نمی کنم، سیاسی هم نیستم. چند برابر گرانی بیشتر شده. اگر یکی رو گوجه می‌خرید 200 تومن، الان تو این دو سال با 400 تومن 500 تومن بخرید. لیمون کیلو 600 تومن رسیده. چند برابر مشکلات ما جوانا بیشتر شده. کشور ما جوانترین کشوره، 3 میلیون 35 میلیون جوان داره. چند برابر مشکلات و تورم بیشتر شده. و دیگه سوال میخوام بکنم، این کسی که آمد مطرح شد، سبب اون همه وعده داد، توش ما نتونست وعده هاشو عملی بکنه و تورم بیشتر شد، خدایی جواب بدی، دوستش داری یا نداری؟ دوستش داری؟ شما رو بدبخت کرد. چطوری دوستش دارید؟ به شما شخصیت گذاشت، همه چی تو شکم نیست. باور بکنید که تو انتخابات ثابت کردید. مشکلات ما جوانا بیشتر شده، امکان زن گرفتن جوان کمتر شده، خیلی مشکلات تورم زیاده، ولی باور بکنید با یک لبخندش و یک برخوردش آنچنان محبتش تو دل شما کاشته که حاضر گرسنگی و تورم رو تحمل بکنید و 2 سال 3 سال ازدواجتون به تأخیر بیفته، دوباره میاد پیش صندوق رای و رای میگید. نتیجه چیه؟ شما فکر میکنه همین میخوایم که کمبود ما فقط تو شکمه؟ کمبود ما تو شکم نیست، کمبود ما تو دله. کمبود دل با محبت جبران میشه و محبت یک لبخند شیرینه، رمز محبته. محبت های کاذب هم داریم، سیاست های یک قدم به عقب به خاطر 2 قدم به جلو هم داریم، گاه وقت پشت خیلی لبخند ها مسائل هم نهفته است. اما جامعه ما دیگه روشن شده، کنجکاو شده، میدونه که کدوم لبخندی صادقانه است. از دل بلند میشه این لبخند، با دلش داره به صورت تو لبخند میزنه. نسل جوان باید دریابیم، یه سر پایی سادن صداتون بشن. من اونایی که نشستن، اونایی که سادن، همه مثل همن. باور بکنید الان بینا بگم بلند بشید، تو این برادر همتون بشینن، همینا بلند میشن سر پا میستن، شما میشینید. اینجا جلسه توازوه، ما همدیگه رو به خاطر خدا دوست داریم، اصلا کاری به عروسی نداریم. عروسی ها همه بهانه است. باور بکنید من به خاطر عروسی نمیام. نسل آینده ما باید بیدار باشه، آنچنان بیداری در نسل جوان باید ایجاد بشه، آنچنان رشد فکری در جوانهای ما باید ایجاد بشه که کسی نتونه ما رو بخره، بلکه ما با توان علمی بون و هنرمون و فکر و اندیشه همه رو بخریم. تنها نماز خوندن کافی نیست برای موفقیت، تنها روزی رمضان گرفتن، تنها سفر حج بستن و نمیدونم 2 میلیون یه حجی خریدن برای حج بستن هم با دارسی ها درست شده کافی نیست. تنها لباس احرام پوشیدن و لبیک اللهم لبیک سرتو اونجا کچل کردن و هدف از حج نفهمیدن کافی نیست. فرهنگ حج، فرهنگ نماز، فرهنگ روزه و رمضان، فرهنگ صدقه و انفاق، اون رو باید درست. فرهنگ جهاد، فرهنگ محبت به خاطر خدا. یعنی چی محبت به خاطر خدا؟ برادرهای بزرگوار من، در نظام های دموکراسی یا دموکراسی هر کسی هنر داره مطرحه، هر کسی هنر نداره میره کنار. در نظام های دیکتاتوری هر کسی زور داره مطرحه، ولی با زور هیچ جامعه اصلاح نمیشه، با فحش و ناسزا هم هیچ اخلاقی ترویج نمیشه. هیچ حکومتی در دنیا ثابت نشده که با توهین و فحش پیشرفت بکنه، هیچ فکری بعیدی. و هیچ حکومتی و دولتی با دیکتاتوری هرچند 20 سال 30 سال 50 سال هم دوام کرده، ولی این دوام نیست، بلکه با منطق و اخلاق
و محبت و صفا و صمیمیت. باور بکنید انسان به همه جا میرسه. معجزه پیغمبر صلی الله علیه و سلم عصای موسی نبوده، معجزه پیغمبر قرآن بوده و قرآن یعنی اخلاق. پس معجزه‌ای که پیامبر موفق شد بعد از گذشت 1400 سال اینطوری جوانان شیفته و دلباختهی داشته باشه که دلشون مال خودشون نباشه، مال خدا و رسول خدا و دین خدا و بندگان خدا باشه، اونم در اون نقطه دوره از جزیره و از جهان و اون همه فاصله، امیال فاصله، مایلها فاصله از مدینه محبت وعی، فاصله زمانی و مکانی. این همون بزرگی اخلاق پیامبر صلی الله علیه و سلم بوده. معجزه پیامبر اخلاق پیغمبر بوده و اخلاق پیغمبر قرآن پیغمبر بوده. کان خلقه القرآن. از عایشه سوال کردن ام المؤمنین رضی الله عنها اخلاق پیامبر تو خونه برای ما توصیف بکن، گفت اخلاقش قرآنه، سیج از قرآن تو این وجود نهفته است و قرآن دو پا و زنده داره حرکت میکنه. اسلام با شمشیر پیروز نشده که رو سر مردم بزنه، شق القمر جای خودش. علما میگن معجزه پیامبر یکی اخلاقش، یکی آدابش، یکی افعالش، یکی اقوالش. همه معجزه درست کرده. 200 میلیون مسلمان تو اندونزی، بزرگترین کشور اسلامی، با اخلاق تجار مسلمان ها مسلمان شدن، نه با زور شمشیر. اخلاق معجزه درست میکنه، همه رو شیفته میکنه. گاه وقتی یک لبخند از این ذهن من اونچنان جذابیت داره که هیچی نداره. به هم دیگه اخلاق بدین، به هم دیگه درس اخلاق بدین، به هم دیگه درس پاکی صفا و صمیمیت بدین، به هم دیگه درس بدیم که به هم دیگه عشق بورزیم. کاری نکنیم که اسباب تنفر یک دیگر رو فراهم بکنیم. من با یک اخ زدن تو صورت برادرم میتونم این همه جمع از خودم دور بکنم. با یک اخ کردن، با یک بیمیلی دست یک جوان گرفتن، دست دراز کردی میخواد دست بده با اون عشق و علاقه، سر سر انگشتان هم بهش میدم، روم هم به طرفی دیگر، نه، با تمام وجودت بده بود. وقتی به تو شخصیت قائل شد دست دراز کرد، دستشو درست به فشار و یه لبخند بزن تو صورتش. حال چطوره عزیزم؟ هر چه تشکر بکنیم از نسل جوان و قشر جوان، بازم کم تشکر کردیم، بازم کم گفتیم. جوانایی در جزیره هستن که وقتی میخواد مراسم اسلامی، باور بکنید کل جزیره اطلاعی پخش میکنن، کسی هم نمیدونه، ماشین هم در اختیارشون نیست، اون امکاناتی که دیگران دارن اینا ندارن. حتی تو روستاها اطلاعی میچسبونن. باید روابط عمومی قوی باشه، جوانای روستاها باید با همدیگه جمع باشن. یه تشکل انجیو، انجیو یه تشکل مردمیه، باید صورت بگیره. یعنی تا 4 سال 5 سال دیگه همه کارها به همین تشکلهای مردمی واگذار میشه. اخیراً دکتر ملک افضلی رئیس انجوی ایران آمده بود، رئیس تشکلهای مردمی ایران آمده بود، بندر عباس دعوت کرده بودن از تشکلهایی که در بندر بود، ما هم رفتیم اونجا. صحبتهای عجیبی میکرد، همه چیز به مردم واگذار شده و دولت آقای خاتمی هم میخواد که حکومت دموکراسی رو چه پیاده بکنه، یعنی حکومت مردم بر مردم، یعنی دولت که الان اینقدر وسیست از نظر جغرافیایی، میخواد که دولت به یک قریه و روستای کوچه تبدیل بشه و کارها به مردم واگذار بشه، به مردم بها داده بشه. دولت نمیتونه دیگه همه کارها رو خودش انجام بده. یک نفر یا یک دولتی که تو تهران نشسته میخواد اون گوشه ارومیه رو زیر نظر داشته باشه، اینجا نه، همه رو به نظام شوراها. الان شورا فقط در خدمت شهرداریه، این فکر آقای خاتمی نیست که شورا فقط خدمت به شهرداری بکنه و شهردار هم بیاد چه کوچه و آسفالت درست بکنه و چهار کوچه درخت بکاره، این نیست. ولی انشاءالله در آینده همه کاری خودت میشه خودت. شخصیت دادن به مردم، بها دادن به مردم، و از این مردم 3 میلیون جوان
آینده سازان ما که دشمن حسودیش می
در هر زمین و زمانی باشه به نفع دین و آبادی دنیا استفاده بکنیم. سکره بله، به نفع که دین و دنیا استفاده بکنیم. اگر کسی این زمان بگه من سوار ماشین و هواپیما نمیشم، من اصلا با تلفن صحبت نمی کنم، من از این وسایل کامپیوتر استفاده نمی کنم، من میخوام چهار وقت نمازم بخونم، پاک زندگی بکنم، پاک بگیرم، باور بکنی که این پاکی نیست. این کوته نظری در مقابل فهم آیات خداوندی است. ما اسلام رو نفهمیدیم. خداوند زمین و زمان و امکانات هر زمین و زمان فراهم کرده که زندگی ما رو در هر زمین و زمانی که بالاخره تضمین بکنه. و اینو بدونید که دنیای بدون دین به در نمیخوره و دین بدون دنیا هم به در نمیخوره. هر دو تا با هم باید داشته باشید. دین در خدمت دنیا و دنیا با دین آباد بکنیم. همون چیزی که تو کاروانم گفتم، این آیه دعوت به استفاده کردن از وسائلی است که در امروزه به وجود آمده و کارو فراهم کرده. و من در یک لحظه اینجا میتونم با اون طرف دنیا صحبت بکنم. جوانای ما، امید و آرزوی آینده امت اسلام، فن ترقی در مسائل مادی، که این مسائل مادی در خدمت معنویات و ایمانیات و اخلاقیات باشه و دین باشه، فنشو یاد بگیرید. از لوک نماز و روزی خشک و خالی در مسجد در بیایید، زمین و زمان رو تسخیر خودتون بکنید. اصلا یه سوال، شما فکر میکنید که پیامبر صلی الله علیه و سلم سفر اسراء و معراج رفتن به آسمان، 10 تا معراج رفتن و مسافت 40 روز قافله شتر از مسجد الحرام تا بیت المقدس با یک چشم هم زدن رفت پرواز کرد. شما فکر میکنید 1420 سال پیش اون سفر اسراء و معراج به خاطر چی بود؟ به خاطر که اینو برسونه که در آینده همین انسانه که با شتر سوار میشه و شتر استفاده میکنه، یک روزی در آسمان هم پرواز میکنه، آسمان هم تسخیر خودش میکنه. اصلا چرا از مکه به بیت المقدس رفت؟ به خاطر که برسونه که یک روزی هواپیما درست میشه، همین مسافت عالم مسلمان از مکه تا بیت المقدس میتونه سوار بشه و بره به آسمان و عظمت خدا رو ببینه اونجا. درباره سرعت دجال آمده که دجال 40 روز میمونه، سرعتش تو این 40 روز مثل ابریه که باد پشتشه و کل دنیا و حتی روستاها و همه انسانها رو ملاقات میکنه. سرعتی که ابر مثل باد، ابری که باد پشتش باشه چقدر سرعت داره؟ حالا کم کم داره میبینیم همون مسافتی که از مسجد الحرام تا مسجد الاقصا با 40 روز قافله شطور، اگر همون مشرکین عرب امروز زنده بودن منکر اسراء و معراج نمیشدن. اما ابوبکر کاملا فهمید که پیامبر منظورش چیه صلی الله علیه و سلم و رضی الله عنه، تصدیقش کرد. دورنگریش تو نگاه بکن، امروز همون مسافت از مسجد الحرام تا اونجا با 2 ساعت هواپیما چه پیموده میشه. این آیات و احادیثی که در فرهنگ ما و در قرآن و سنت وجود داره، من از جوانان خواهش میکنم که یک بازنگری بکنن. طب در قرآن یک کتابی هست، طب در قرآن معجزه پیامبر، که از این کتابهای عجیبی نوشته داره میشه. امروزه علم با تحقیق و قرآن و سنت با تحقیق دانشمندان دارن تحویل میدن. پس سعی بکنیم که استفاده بکنیم. امروزه وسائلی مطرحه. یکی از دوستان گفت که همین شبکه اینترنت عزیزان من که میتونیم بر کامپیوتر وصل بکنیم، اصلا ما سوادشو نداریم. بگذاریم کلاس برای بچه هامون، 10 تا تاجر جزیره بلند بشه با هم دیگه. من میدونم که در خود جزیره کسانی بودن که شاید 10 میلیون 15 میلیون خرج کردن همین پوستر چاپ کردن که بعدم زیر پاس کاغذا چیه همینجور پاره میکردن. افرادی بودن تو جزیره که برای اینکه یک نماینده رو بفرستن به مجلس شاید 10 15 میلیون خرج کردن. من میشناسم و شنیده شون دارم و میدونم چه کسانی بودن.
چرا حاضر نیستن یه بان بخرن اینجا که ما این مشکل نداشته باشیم؟ مگر این مجلس به خاطر خدا نیست؟ مگر تو نمیخوای که چه جامعه ترقی بکنه؟ نمیخوای خود تنها استفاده بری، اونم استفاده مادی؟ وقتی حمایت میکنی از یک کاندید مجلس، قرض میکنی که فردا رفت اونجا پروژه نمیدونم فلان شرکت تو رو کارخانه تو رو امضا بکنه و به نفعت اونجا صحبت بکنه و مجوزش رو بگیره. یعنی مردم جزیره مردن که یه بان نتونن بخرن که ساعت 10 شب ما مراسم شروع بکنیم. یه بان 7000 تومان بیشتره، 7000 تومان بیشتره، نفر 2000 تومان همینجا بدید بان خریده شده. مراسم کاروان همین مشکل داشتیم تا ساعت 10 شب، مراسم رمضان هم همین مشکل داریم تا ساعت 10 شب، هنوز هم دنبال باندن. مراسم ساده برگزار بکنید. من پیشنهاد دادم که شب میخوای تو عروسی اسلامی پذیرایی بکنید، حلیم، غذای کامل، حلیم یک غذای کامله، همین کافیه، باقیش در جای دیگه بگذارید. میگن که اینترنت الان میشه، مثلا یک جوان تو بندرعباس تو فلان دانشگاه در اروپا با همین اینترنت ثبت نام بکنه، پولش به حساب فلان بانک در همون دانشگاه بریزه، درساشو بگیره، در امتحان شرکت بکنه، بعد از 4 سال 5 سال مدرکش هم از همین انترنت بگیره. یعنی تو خونهش نشسته داره که نمیدونم وارد دانشگاه فلان جا شد، فلان کشور اروپایی، از همین کانال هم پول به حساب میرزه، هم ثبت نام میکنه، هم مدارکش، هم درساشو از اونجا میگیره، هم اشراف بر تبش از همین انترنت. خیلی راه فراهم شده و زمینه داره فراهم میشه. حماقت اینه که ما از این مسائل استفاده نکنیم برای چه پیشورد دین و ترقی دین و دنیای مسلمان ها. یک ماهی دیگه، شاید کمتر 20 روز دیگه عید نوروزه، عید ملیه. خودتون میدونید که جزیره حداقل 1 میلیون نفر، حداقل و حد اکثرش 2 میلیون 2 میلیون 500 هزار نفر در همین 15 روز نوروز میان وارد جزیره میشن. همه که به قصد نیگ نمیان، مسائلی به همراه داره این هجوم. بعضی از جزیرت ها میگن که اگر پل بین لافت و بندر پل درست نشه بهتره، ما سالم ترین. باور بکنید از یه طرف سالم ترین، از یه طرف عقب ترین. ما کاری بکنیم که بینش جوانا و فرهنگ بچه هامون، دختر و پسرمون بالا ببریم که پل بزار بیاد. خیراتی همراه این پل هست، ترقی همراهش هست. بذار ترقی بیاد، بذار مهمون نوروزی بیاد، بذار اون پل زده بشه، راحت هر کسی میخواد بیاد تو جزیره. اما اونقدر سطح فرهنگ جوانان ما بالا ببریم که متأثر به مسائل منفی که اونها همراهشونه نداشته باشن، متأثر نشن. اگر کسی میخواد مثلا مراسم لهو و لعیبی در جزیره برپا بکنه، خریدار نداشته باشه، مثل شبهای زمستان بازارش ترد باشه. نمیخواد دیگه دعوا را بندازی، اصلا نمیخواد سر صدا و کارد و تبر و فلان ما بریم جلسهشون به هم بزنیم. باور بکنید شما نرید، خود به خود که تو دهنی خوردن. ولی وقتی شما رفتید کف زدید، گرم میشه. از هیچی نترسید، فقط فرهنگ چه بچه همونو بالا ببرید، ایمانشون، مطالعهشون، بذار بخونن درباره دین. نقش ایمان در زندگی یک کتابه، نقش ایمان در زندگی. این کتاب ترجمه شده، برید بخرید. کتاب فروشی شافعی، مسجد گلداری، انجمن خیریه بندرعباس، برید بخرید. از این نمایشگاه کتابی که آمد بندر چقدر استقبال کردن اهل جزیره و جوانا. من نمیدونم تو رمشا کتابخونه هست یا نیست، منار مسجد که 5 طبقه است، من شماردم 5 طبقه بود ماشاءالله. گنبد مسجدشون هم که ماشاءالله. هر دری چه در این مسجد همه آیه قرآن نوشتن، همه نقش و نگار. من میدونم که هر ستونی که نمای رومی بزنن با اون هر ستونی 500 هزار تومان کمتر تهدید ستون خالی چه بود کردی. من نمیدونم کسی رو بکوبم. حالا این مناره مسجدی ساده 5 طبقه،
یک کتابخانه نداریم ما. منار مسجد نباشه نماز درست داخل مسجد. کتابخانه کجا؟ کتاب روح جامعه است. قرآن که به زبان عربیه. نقش ایمان در زندگی یک کتابه. ایمان در زندگی ما چه نقشی داره؟ باید بدونیم. روح دین اسلامی یک کتابه. تربیت اولاد یک کتابه. عبادت در اسلام یک کتابه. صفت العرفان یک کتابه. تفسیر نور یک کتابه. اینا همه کتاب ها هستن که چاپ شده به زبان مادری خودمون. کجاست؟ همه جا گشتم دنبال یک کتابخانه عمومی برای این جوان ها نیست. تنها چیزی که هست بخونن روزنامه ورزشی فقط. همه دکه ها تو باشینا پر. جوان های عزیزی که خوش حوصله هستید، خوش ذوق هستید، باور بکنید که در فرهنگ خودمون یک سری تذوق هست، ذوقهایی هست که اصلا عجیب دیونت میکنه، شیفتت میکنه. ما خود تو را ندیدیم، نام خوشت شنیدیم، دین تو برگزیدیم یا مصطفی محمد. تو اصلا شکل پیغمبر دیدید یا فقط اخلاقش دیدی و شنیدید؟ تو اصلا دلت به چه خوشی اینجا؟ تو اصلا شخصیت تو دیدید؟ بلکه شخصیتش از خلال اخلاقش که مطالعه کردید اینطوری تو رو دیوانه کرده؟ یا مطالعه کردید و شنیدید؟ یک کتاب کوچیکی هست اما خیلی بزرگه. این کتاب برید بخرید از دار من. اونایی که پول دارن کاش که میخریدن 100 نسخه 200 نسخه توی این جمع توضیحی کردن تن خیرشون. ولی آقا میخواد سیگار بگیره، تو عروسی پسرش 5 میلیون خرج کرد، 2 هفته طول نکشید طلاق بلاقا شدن. تو این عروسی فقط حلیم بده، شب حلیم کسی از تو اعتراض نمیگیره. یه زمان یکی میگفت که حالا خو این پردلم بلایی شده، میخوام عروسی اسلامی بکنیم اما 2000 نفر همراهشن باید همه شام بدیم. بابا من خودم هم شام نده تا من بگم که چرا شام ندادی. من این کل جزیره خانه منه. یکی از مراسم ها بود، من عبدالواحد بودیم و بچه های قشت رفتیم کجا؟ هلور بود دیگه. هلور بود، گفتن یه ساندویچ فروشی محلی هست تشویقش بکنم. گفتن یه ساندویچ فروشی بچه خودمون هست محلی، خیلی چیز سالم و با برکتیه. یه 4-5 تا جوان با هم جمع شدن، همه هم اهل خدا. رفتیم همونجا ساندویچ خوردیم، رفتیم تو مراسم. سوال بکنه از عبدالله میشه. ما نیومدیم اینجا شکرمون پر بکنیم، وقتمونو تو شام دادن و شام خوردن و نمیدونم فلان تلف بشه. برنامه بعد از نماز عشا باید کل جمع وقت اطلاعی پخش شد سر نماز عشا همه تو اون شهر باشه. حالا منتظر نباشیم 2 ساعت خوب بلنگو خرابه، یکی الان ها شروع میکنی میاد. حالا تقریبا ساعت 11 شده، هنوز که سرود بخونن. پس میشه این کتاب اسمش بگم قهرمان قهرمانان. به نظر شما قهرمان قهرمانان کیه؟ ناپلیون یا اسکندر مقدونی؟ یا هیتلر؟ هیتلر یک کتابی داره نبرد من. تو چیکار کردی نبرد تو؟ غیر از آدم کشی؟ بیا نبرد پیغمبر رو ببین صلی الله علیه و سلم. نبرد اون چیه؟ نبرد تو خون ریختی. زرنگی تو همینه، دنیا رو به خاک و خون کشندن. اما وقتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مکه مبعوث شد، مدینه در لب پرتگاه جهنم قرار داشت. یثرب اسمش بود، یثرب. مدینه منوره نبود، یثرب. 2 قبیله اوس و خزرج و 3 قبیله یهود اونجا زندگی می کردن، بنی نظیر، بنی قریظه، بنی قینقا. کاری به اون 3 قبیله ندارم. 2 قبیله عرب، خزرج و اوس، روی سر یک گوسفند 40 سال با هم جنگ می کردن. و کنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها.
بر لب پرگاه جهنم بودن. همه جوانانشون به خاطر یک بوب قتل عام می شدن. جاهلیت محض، تاریکی محض بر همه چی طغیان کرده بود. اما این اسلام مبارک و این دین مبارک و این پیغمبر مبارک و این کتاب مبارک وقتی وارد یثرب میشه، یثرب و نور باران میکنه. بین دو قبیله‌ای که با هم دیگه کارد و خیار بودن، آنچنان محبت و صفا و صمیمیتی به وجود میاره که سعد ابن معاذ یکی از بزرگان همین دو قبیله است و یکی از بزرگان و عظمای صحابه و یاران پیغمبره که وقتی فوت میکنه پیغمبر میگه اهتز عرش الرحمن لموت سعد ابن معاذ. عرش خدا به لرزه افتاد به خاطر درگذشت سعد ابن معاذ. آنچنان مردانی از اونجا برخواستن به اسم انصار، انصار الله. اسلام وقتی بر مملکتی یا زمین و زمانی وارد میشه، دنیا رو نور باران میکنه، جو صفا و صمیمیت به وجود میاره. و اسلام وقتی که از مملکتی فرار میکنه و از دلی پرواز میکنه، اون را یک لاشه مرده از جا از خودش به جا میگذاره. در احادیث وارد شده که وقتی مسلمانی شراب میخوره، وقتی زنا میکنه، وقتی دزدی میکنه، این ایمان از تو دلش در میاد، بالای سرش میسته. صندوق بدون جوهر میمونه، صندوقی بدون گوهر میمونه. بزرگترین و با ارزشترین گوهری که در دنیا وجود داره، گوهر لا اله الا الله محمد رسول الله، که هر کسی داره گوهر ایمانه. اگر گوهر ایمان باشه، سربلندی، آبرو، عزت، افتخار، ترقی، صفا، صمیمیت، عزت، شخصیت، کرامت، شرافت، انسانیت به همراه داره. و وقتی انسان این گوهر رو گم میکنه و فاقد این گوهر میشه، فاقد هر ارزشی میشه در هر زمینی. ما در ایران خودمون مراحلی دیدیم، تحولاتی دیدیم، چطوری شاه با اون عظمتش به زمین خورد. نردبان این جهان ما و منیست، عاقبت این نردبان افتادنیست. لاجرم هر کس که بالاتر نشست، منظورش در این دنیاست، استخوانش سختر خواهد شکست. اگر دنیا میخوای دنبال دنیا هستی، دنیا برو دنبالش، به خاطر که سبب ترقی دینت بشه دنیا. اگر کسی همت میکرد همین کتاب 200 نسخه میخرید میآورد تو این جلسه، اون جوانایی که سواد دارن، بیا برادرم، بیا نزد چشمم، بیا پسرم، علاوه بر این که سخنرانی شنیدید، سرود شنیدید، صحبتای خوب شنیدید، به آخرم که میری بخونه، یک هدیه با خودت ببر اونجا برای اعضای خانواده باز بکن. قهرمان قهرمانان کیه؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم، محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم قهرمان قهرمانان. تو این کتاب کوچک تمامی عظمت رسول الله صلی الله علیه و سلم در همه زمینه ها نوشته شده. نه تنها در زمینه اخلاقی قهرمان بوده، در زمینه نظامی قهرمان بوده، در زمینه اجتماعی و فرهنگ اجتماع قهرمان بوده، در زمینه سیاسی خیلی دوراندیش بوده، در زمینه اقتصادی آنچنان اقتصادی به وجود آورده که خدا میدونه. در همه زمینه ها قهرمان قهرمانان، اونهایی که دستشون به دهنشون میرسه و خدا این برگه های سبز در اختیارشون گذاشته، اگر میخوان این برگه ها در دنیا و آخرت برای اونها دعای خیر بکنن، با همین برگه سبز کتاب بخره، امکانات بخره. اگر میخواد که همه اینهایی که اینجا نشستن دعای خیرش بکنن، یه دستگاه آمپلیفایر با باندش بخره، بگذاره اینجا که وقتی صحبت خوب میشنه بگه چه پدر مادر هر کسی این دستگاه خریده بیامرزه. همت بکنید عزیزان من. گاه وقتی بعضی از همین مطربین و مغنی ها میان جامعه ما رو نابود میکنن، 6 تا 7 تا 10 تا بان میارن میگذارن، بلا فاصله سن میبنن، میارن چه سکو صحنه رو درست میکنن. داربست فلزی میارن همینو چه تکمیل صحنه درست میکنن و رو سکو و 10 تا بان میگذارن، 3-4 تا چه دستگاه آمپلیفایر قدرتمند که یک شهر 12,000 نفر 13,000 نفر رو همجور چه تا دم صبح دیوانه میکنن.
از همه طرف چه دعوت به فسق و فجور و بی‌ناموسیه تا دم سحر در شب جمعه. ما دیندارا اینقدر بدبخت باشیم و ذلیل باشیم که اندازه یک لوتی ارده نداشته باشیم؟ من توهین به شما نمی کنم، من میخوام غیرت ما گل بکنه قبل از این که ما قیچی بشیم. منظور از قیچی نه این که کارت بذارن دم گردنت اینجا ببرن، این که دین و اخلاق و در سینه های دختر و پسر تخت قیچی بکنن، باورهای دینی در افکار جوانهای ما و دلشون کمرنگ بکنن و تضعیف بکنن. وقتی باور دینی ضعیف شد، باور بکنید که نه ماشین و نه پست و نه مقام و نه پول به درد انسان میخوره. کسانی بودن عزیزان من که ما فکر میکردیم رای میارن، باور بکنید که هیچ کاره نیستن. تعجب میکنید دنیا برای کسی نمانده، لکل شیء نظاما تم نقصانا. این شعر در رسای اندلس خوانده شده وقتی اندلس بعد از 900 سال حکومت اسلامی به جون همدیگه افتادن و اختلاف کردن. خداوند انسجام رو ازشون گرفت، برکت رو ازشون گرفت، دولت و عزت و آبرو و قدرت رو از همین مسلمان ها گرفت. وقتی پشت به خدا کردی، خدا هم باران رو قطع میکنه و به تو پشت میکنه. تو رو به خدا بیا تا خدا به تو پشت بکنه. بر نیاید این دو کار از این دو مرد، مردی از نامرد و نامردی از مرد. من و تو مرد باشیم، باور بکنید که هیچ قدر و خیانتی از جانب الله نیست. الله ارحم الراحمینه. تو بیا، اگر بیایی در باز، اگر نیایی خدا بی نیازه. خدا به تو پا داده که بیایید، اگر تو نیایید کی نیامده؟ خدا خواسته که تو نیایید، اگر نمیخواست که بیایید پا نمیداد. پا برای چیه؟ پا برای نشستن یا برای حرکت کردن؟ پس خدا دست داده برای چی اصلا؟ دندون داده برای چی؟ دهان داده برای چی؟ شکم داده برای چی؟ چرا تو چین مجالسی نمیه میگیم خدا پا نداده؟ ولی روز پنج وعده غذا میخوریم، خدا دست داده که بخورم، دهان داده که بخورم. اگر دست برای لقمه بلند کردن تو دهان گذاشتن، دندانم نیش داریم برای پاره کردن و آسیاب داریم برای جویدن و زبانم برای بلعیدن، اونجا خدا داده که استفاده بکنیم. اما پا و فکر نه. امیدوارم که در این صحبت ها شما رو نرنجوندم و آزرده نکرده باشم. من حقیقتا از کلماتم خیلی میترسم، از کلماتم میترسم که خدای نکرده شاید کلمه ای سبب نفرت کسی، سبب روگردان شدن یک جوانی که رو به خدا آورده تو جلسه بیسته، حرف نادرستی بزنم یک دفعه چه متنفر بشه از دین خدا و بر بگرده. من پناه میبرم به خدا از چنین کلمه ای که شیطان بر دهان من بگذاره. من یه خواهش از همه برادرها و بزرگها و خواهرها میکنم، هر کسی که پشت این میکروفون ها میسته و هر کلمه ای که میخواد بگه، شما در ابتدای سخنرانی دعای خیرش بکنید که خدایا کلمه خوب به دهانش بذار، حرف خوب و درست به دهانش بذار تا ما استفاده ببریم و در زندگی ما و خانواده ما تحول به وجود بیاد. این دعا رو حتما بکنید تا انشالله اون کسی که پشت این میکروفون ساله و این همه چشمه تو دهانش خیره است به این نیست که بلرزه و اشتباه بکنه و این نوار پاره بشه. پناه به خدا. بله، این سوال تقریبا جواب دادم. از زن من، ما در ماه ذوالقعده هستیم. ماه ذوالقعده ما رو بیاده مناسک حج میندازه، چون در ماه ذوالقعده کم کم حجاج بیت الله الحرام کوله بارشون رو جمع میکنن. جمعه آینده کافر حجاج کفن پوشان لبه گویان به سوی خانه خدا، به سوی مسجد الحرام، مشعر الحرام، منا و عرفات، اماکن مقدسه در مکه مکرمه حرکت میکنن. دست دست کفن میپوشن، از لباس دنیا در میان، رو به خدا حرکت میکنن. در درگاه ما دل را یک دل کن، آنچه غیر از ماست آن را یله کن. یک صبح اخلاص بیا بر در ما، گر کار تو بر نیامد آنگه گله کن.
من از شب جمعه تا شب یک شنبه سه تا مراسم تو جزیره دارم. از یه طرف دوست دارم که برم بدرخه حجاج و در فرودگاه بندرعباس دست این حاجی ها رو بپوشم و پیشانیشون رو ببوسم و آخرین درخواستم از اونها بطلبم برادرم و خواهرم که میری خانه خدا رو زیارت بکنی، ما رو از دعای خیر فراموش نکن. اون کسی که همراه حاجی تا در فرودگاه میره چه از حاجی میطلبه در آخرین لحظه خدا بسی، ما رو از دعای خیر فراموش نکن. تو به جای خوبی میری، ما حضوریمو نمیشه تو برید، اما از تو دعوت شده، از ما دعوت نشد. یک حدیث بگم، تا آدم اگه واقعا ذره ایمان داشته باشه ارزش این پول و همین برگه هایی که چشم ما رو خیره کرده از برگه طاقت سیمان خالی که تو کوچه افتاده بی ارزش تر میشه. پیامبر گرامی اسلام محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر شخص مسلمان پول رفتن به خانه خدا رو داره، پول سفر حج داره، خرج یک ماه خانوادش هم داره، نرفت خانه خدا رو زیارت بکنه، پس هر طوری که دوست داره بمیره، دوست داره یهودی بمیره، مسیحی بمیره، بودی بمیره، گبر و لادین و منافق بمیره، من کاری با اون بنده ندارم. اون از امت من دیگه نیست. کسی که پول سفر حج داشته باشه سهلنگاری بکنه حج نره، من کاری به این شخص از امتم ندارم. دوست داره یهودی بمیره، کافر بمیره، مشرک بمیره، تهدید داره میکنه. امروز چقدر از مسلمان ها پول حج دارن، ولی متاسفانه نمیرن. پول سفر به خارج اروپا دارن، ولی پول حج ندارن. آدم هست که رادش خوب، زن و بچهش تأمین. حتی یه پیرمردی من شنیدم تو منطقه لارستانه، میگفتن یکی از دوستان میگفت که گفته من برای 80 پشتم پول جمع کردم، برای 80 پشتم. خیلی بی خود کردی، مفت زحمت کشید. حالا نمیدونم این 80 پشت تو رو به بهشت ببرن یا باید خودت همین پولا رو انفاق بکنی تا به بهشت بری. آدم این خیلی احمق باشد، چه افتخار داره میکنه برای 80 پشتم جمع کرد. توی روزنامه خوندم تو ایران خودمون یه تاجر ترک تبریزی مسلمان نوشته بود که 600 میلیون در اختیار آموزش پرورش گذاشته برای بنا کردن مدارس در کل ایران، نه در تبریز. 600 میلیون همچی چیز هم آدم میشنوه. دنیا پر از عجایبه، من نمیدونم تو با کدوم یکی از عجایب سازگار داری، تو کدوم یکی از عجایبی، عجایبی که در راه سعادت جامعه و پیشرفت جامعه معجزه میکنه و عجیب میشه، یا عجایبی که در راه نابودی جامعه عجیب میشه. من یه چیز عجیبی همه دوستان یادداشت میدن، من انشاءالله سه شب پشتر هم تو جزیره هستم در هفته آینده. من یه را جمع میکنم، همه که نمیتونم اینجا بگم چون فردا جمعه هست، فردا باش شنبه هست، هر شب شب جمعه هست بابا اگه خط بدونید. بعضی شب شنبه و روز شنبه و یک شنبه رو نهست میدونن، اینطوری نیست. نهست لحظه ایست که تو نتونی استفاده ازش ببری، اون لحظه نهست. کجا رفت؟ چی میگفتم؟ اجماع یک صلوات محمدی خط بفرمایید. دیدی کم کم عادت کردی، انسان زود پرورش میشه، حیفه. یه چیز عجیبه که دیدم توی یک از روزنامه ها، حالا بگم چون عروسی هم هست بالاخره همه دیگه عشق نباشه، توی یک از روزنامه ها دیدم که حتی یک زنی بود، آمریکایی بود، با یک سری گردن کلوفت هم کنارش نشسته بود، حس گرفته بود به افتخارش. بعد تعجب کردم، بعد که پاورقش خوندم درباره این زن و سگ، باش مصاحبه کرده بودن، بعد نوشته بود که دو زوج خوشبخت.
دو زوج خوشبخت زن و مردن، یعنی خودم سبحان الله این دیگه چه دارم میزنم، دو زوج خوشبخت اصلا با هم دیگه سازگار ندارن. بعد که خوندم که نه خیلی قضیه خیلی دوره، این زن میسه که چند تا شوهر کرده بوده، شوهراش بهش غد کرده بودن یا خیلی تو این شوهرها ندیده بود. بعد میگه من از جنس مردی که متنفر شدم، تصمیم گرفتم که با یک سگ ازدواج بکنم. آخر چه؟ بالاخره یه سگ رو انتخاب کردم. پس تو نگاه کن اصلا وقتی فطرت انسان مسخ میشه، انسان چی میشه؟ به چه درجه از تصمیم گرفته؟ بعد دیگه تو انحراف کلیسا این سگ رو برداشته، رفته تو کلیسا، یه کشیش هم عقدش جاری کرده. یعنی وجه شرعی تو کلیسا سیغه آزاد آقا حق انتخاب داره.